سلام، نازی هستم به کانال یوتیوب من. خوش اومدید. امروز میخوام 2 تا عطر از برند لاتوفه رو مورد بررسی قرار بدم. پس تا انتهای ویدیو همراه من باشین. 2 تا عطری که این هفته انتخاب کردم و میخوام در موردشون باهاتون صحبت بکنم، یه داستان جالبی هم داره. عطر آنلیمیتدش رو وقتی توی یوتیوب میدیدم، داشتم ویدیو رو میدیدم که ببینم چه عطری ترند هستش و بیام براتون ویدیو درست بکنم، دیدم این عطر رو خیلیا یا خیلی خوششون میاد یا اصلا خیلی بدشون میاد و نمیتونن حتی بوش رو تحمل بکنن. مثل این خانوم که میبینید اصلا از بوی این عطر خوشش نمیاد، با این حال خیلی جالبه اومده و اون رو ویدیوش رو درست کرده. و یکی از در واقع قصدهای منم توی این کانال این هستش که خیلی شخصی نگاه نکنم، سعی میکنم عطرها رو تا اون جایی که میتونم نظر شخصیمو دخیلش نکنم، چون عطر خیلی سلیقه‌ایه. ممکنه از یک عطر یک نفر خیلی خوشش بیاد و یک نفر خیلی بدش بیاد. مثل این خانم که خیلی از این عطر در واقع بدش میومد، بوشو نمیتونست تحمل کنه، ولی اومد باز در مورد صحبت کرد. منم قصدم همینه، نمیخوام خیلی نظر شخصیمو رو دخیل بکنم. شاید یک شخصی از یک بوی عطر خیلی خوشش بیاد، شاید خیلی بدش بیاد. فقط میخوام بگم که روایحش چیه، موندگاریش چقدره، پخش بوش چقدره، تا شما یکم در واقع با اون فضای اون عطر آشنا بشین. خیلی خب، ببینیم آیا من از عطر آنلیمیتد خوشم میاد یا بدم میاد یا وسطم. اولین عطری که میخوایم مورد بررسی قرار بدیم قاعدر فرسان آنلیمیتد هستش که سال 2022 به بازار اومده. یک عطر کاملا زنانه‌ای هستش. من نمیدونم چرا برند لاتافه تمام عطرهاش رو یونیسکس معرفی کرده. شاید میخواسته اون تابو رو در واقع بشکنه یا بگه که عطر جنسیتی نیستش، کاملا عطر زنانه‌ای هستش. و شیشه های در واقع تیرش و شیشه های مشکیش هم کاملا عطرهای مردونه‌ای هستن عطرهایی که توی مارکت یونیسکسن و واقعا به نظر من جذابن. من که به عنوان یک خانم مثل عطر وان جنیفر لوپز واقعا میپسندمش به عنوان یک عطر یونیسکس و ممکنه آقایی هم اونو بپسنده. شیرینیش اونقدر نیست، چوبی بودنش اونقدر زننده نیستش، تند نیستش، ولی این عطرهای لاتافه واقعا زنونه مردونهاش کاملا مشخصه و اثری از یونیسکس بودن داخلشون نیستش. این یه نکته بودش که اول ویدیو گفتم بهتون بگم. یک عطر خنک و شیرین هستش، مخصوص استفاده برای بهار و تابستون. یک عطر کاملا ساحلیه، یعنی وقتی میگم ساحلی یعنی واقعا ساحلی. معمولا عطرها یا اسپورتن یا مجلسی هن. این عطر ساحلیه، یعنی انقدر بوی نارگیلش زیاده که شما وقتی استفاده میکنید واقعا یاد ساحل میفتید. چون وقتی کنار ساحل میری یاد میوه های استوایی شدن میفته، کرم هایی که استفاده میکنه برای ضد آفتاب یا کرم های برنزه کننده، همشون توش مقدار خیلی زیادی نارگیل دارن و این عطر هم نارگیل خیلی زیادی داخلش هستش. به خاطر همین اکثرا به عنوان یک عطر ساحلی معرفیش میکنن. یک عطر وانیلی، شیرین، نارگیلی، گرمسیری، پودری. واقعا وقتی میگم گرمسیری، گرمسیری چوبی و گلهای زرد رو قشنگ میتونید داخلش احساس بکنید. خیلی خب بچه‌ها، شیشه این عطر شیشه قشنگی داره. یک درب در واقع آهن ربایی داره که یکم لاکچریش کرده، ولی کاش رو شیشه‌ش هم یه ذره بیشتر کار میکرد و یکم شیشه‌ش رو میگم یکم کیفیت نداره شیشه‌ش. اگه یکم بیشتر روی شیشه‌ش کار میکرد خیلی به نظر من قشنگتر میشدش. من این رو در واقع هولوگرامش رو داره، بارکد، بچ کد، همه چیش رو در واقع داخل سایت چک کردن و عطر اورجینال هستش. نوت‌های اولیش نارگیل، مرکبات آناناس، نوت‌های میانی یلانگ یلانگ، گل یاس، گل فرنگیپانی یا فرانجیپانی، نوت‌های انتهایی وانیل، مشک و چوب صندل. همونطور که میبینید اولش فوق‌العاده گرمسیری، آناناسی، مرکباتی، بعدش گلی میشه و در انتها چوبی و وانیلی و شیرین. من روی بلاتر تستش بکنم و بهتون بگم. هم روی بلاتر تست میکنم هم روی دستم و علتش رو بهتون میگم.
اسپری خوبی هم داره، خیلی راحت اسپری میشه. اولش که اسپری میکنید وانیلی پودری شیرین قشنگ بوی در واقع آناناس و نارگیل رو دریافت میکنید ازش. بعد که میگذره شیرینی خیلی زیاد خودش رو نشون میده و یه حالت عودی بودن. من فکر میکنم علت اینکه بعضی از این خوششون نمیومد همین عودی بودنشه. حالا روی کاغذ بلاتر عودی و سیگاری خودش رو نشون میده با یه شیرینی فوق العاده زیاد، ولی روی دست یه رایحه دیگه ای هستش که الان بهتون میگم. شیرین عودی نارگیلی پودری کرمی گرمسیریه و در انتها چوبیه. خب حالا رو دست گل فرنگیپانی یا فرانجیپانی مثل یاس نیستش که یه رایحه مشخص داشته باشه. گلی هستش که بیشتر به یه عطر شیرینی میده، شیرینی مثل عسل میده، گرمی میده و نوت نارگیل رو تقویت میکنه. خب بذاریم بچه‌ها روی دست بعد از اینکه حالا نارگیلش میره، آناناسش میره و روایح شیرین و پودری و در واقع گلی خودشون رو نشون میدن، بوی پلاستیک میگیره و علتش هم به نظر من اینه. من جزو آدمایی نیستم که بگم واو این عطر واقعا اوکیه و من دائم اینو تمدیدش میکنم. نه، من دیگه اینو تمدید نخواهم کرد، ولی جزو آدمایی هم نیستم که واقعا نتونم تحملش کنم. میتونم تحملش کنم و راحتم ازش استفاده میکنم. بوی پلاستیکش یه نیم ساعت روی پوستتون میمونه و بعد از نیم ساعت میره و بعد با شما شیرینی و اون حالت عودی بودن و نارگیلش باهاتون میمونه. بچه‌ها عطری هستش که به نظر من ارزش خرید خیلی بالایی نسبت به قیمتش داره. چرا؟ اگه از رایحه‌اش خوشتون بیاد علتش اینه که خب خیلی قیمت مناسبی داره. من این عطر رو از یه سایتی توی بندرعباس سفارش دادم. خب بندرعباس هم که با امارات زیاد فاصله‌ای نداره. یه هفتگی هم به دستم رسید با قیمت 630,000 تومان که با پول پست برای من شد 695,000 تومان. و الان ما داریم توی زمانی زندگی میکنیم که قیمت دلار هر روز داره میره بالا، قیمت عطرها هر روز دارن میرن بالا و شما بتونید یک عطر رو با یک کیفیت خوب پیدا کنید. خب چه بهتر که آدم ازش استفاده کنه. واقعا به نظر من عطرها رو بشناسیم، عطرهای اورجینال رو بشناسیم و اصلا از عطرهای های کپی، عطرهایی که فیک هستن اینا استفاده نکنید. این عطر یه عطر اورجینالی هستش که یه شرکت معتبر، یه کمپانی معتبر داره میسازتش. خب چه بهتر که آدم از این عطر خریداری بکنه تا یه عطری که اصلا معلوم نیست چه مدلی درست شده و آیا اون موادی که داخلش استفاده کردن برای پوست ما ضرر داره، برای دستگاه تنفسی ما ضرر داره یا نه. این نکات رو حتما در نظر بگیرید. بچه ادو پرفیوم هستش، ماندگاری اون روی پوست 4 تا 8 ساعته. ماندگاری روی لباسش هم من وقتی امتحانش کردم 1 روز کامل روی لباس من ماندگاری داشت، ولی اصلا از سیاج و پخش بوش راضی نبودم. یعنی عطری نبودش که کسی بیاد طرف من احساسش بکنه یا رد بشم حتی از کنار کسی احساسش بکنه. فقط خودم حسش میکردم یا لباسم رو وقتی بو میکردم بوشو میداد. میگم عطری نیستش که من بخوام دوباره و مجدد تهیهش بکنم. گزینه واسه هدیه دادن واقعا نیستش، برای اینکه عطر همه پسندی نیست. بعضی از افراد خیلی خوششون میاد، بعضی از افراد اصلا خوششون نمیاد. پس همین که بلاند بایش نکنید و همین که برای هدیه دادن انتخابش نکنید. قبلش تستش بکنید، اگر از رایحه‌اش خوشتون اومد بعد تهیهش بکنید. اگه تا اینجای ویدیو خوشتون اومده لطفاً لایک بکنید و اگه تازه وارد کانال من شدید لطفاً کانال من رو سابسکرایب بکنید، چون قراره کلی ویدیوهای مختلف از عطرهای مختلف براتون بذارم. زنگوله بغلش رو هم بزنید تا وقتی ویدیو جدیدی رو منتشر کردم از دست ندین. و اگه تجربه استفاده از این عطر رو هم دارین لطفاً داخل کامنت ها برام بنویسید که آیا با نظر من موافقین یا نه. بچه‌ها عطر بعدی که میخوام مورد بررسی قرار بدم عطر قاعدالفرسان مردانه هستش. سال 2016 به بازار اومده. خنک، شیرین،
معتدله، تقریبا میتونید 4 فصل ازش استفاده بکنید، ولی فصل زمستون یه ذره رایحه‌اش در واقع کم میشه که شما باید یکم از عطرهای تند و گرمتر استفاده بکنید. این هم باز ادو پرفیوم هستش، موندگاریش 4 تا 8 ساعت هستش و روی لباس هم که 1 روز کامل حتی 2 روز بیشتر ماندگاری داره و من نسبت به زنونش خیلی از این بیشتر راضی بودم. موندگاری خیلی بیشتری داشت، پخش بو، سیاج خیلی بیشتری داشت و به نظر من نسبت به قیمتش واقعا ارزش خرید رو داره. این رو هم باز من 547 تومان با پول پستش در واقع 600 تومان خریدم و 1 هفته‌ای هم به دستم رسید. عطر کاملا روزانه‌ای هستش. به نظر من رنج سنی 25 سال به بالا اگه خواستین برای پسر نوجوانتون تهیه بکنید، به نظر من مهمونی‌های یکم رسمی یا مهمونی‌های شبانه ازش استفاده بکنن جذاب‌تر هستش. اگه میخوام ببینیم به کدوم عطر رایحه‌اش شبیه هستش، میتونم عطر بلک ایکس اس لکسس رو از پاکو رابان به شما معرفی بکنم که اون هم فوق‌العاده آناناسی هستش. این هم باز یک عطر روزانه هستش، یک عطر ساحلی هستش، یک عطر میوه‌ای، شیرین، چوبی، کهربا، تند و گرم و گل سفید هستش و گلیش اونقدری نیستش که از حالت مردونه درش بیاره یا شیرینیش اونقدر نیستش که باز هم اون رو از حالت مردونه در بیاره. به علت اون عودی بودنش و تند و گرم بودنش همچنان کاملا مردونه است. عطر بعدی عطر برای خود برند لاتافه هستش که سال 2022 تولید، عطر ریو ناو هستش. اون هم عطری هستش که میگن مشابه اینه و ابتداش فوق‌العاده آناناسی هستش. اگه آناناس بیشتر میخواین و یکم موندگاری بیشتر میخواین، میتونید ریو ناو رو تهیه بکنید که البته اون حدود 200 یا 300 هزار تومان از این گرونتر هستش که باز هم به نظر من ارزش خرید داره. اون شیرین تر از این یکی هستش. اگه زیاد شیرین نمیپسندین، بهتون بگم که اون یکم از این شیرین تر هستش. من نوت‌های اون رو به شما بگم تا بیشتر در مورد این عطر صحبت بکنیم. نوت‌های اولیه‌اش آناناس و زعفران، نوت‌های میانی یاس، بالسامفر و نوت‌های پایانی کهربا، صدر و آگاروود یا عود هستش. بچه‌ها همونطوری که میبینید اولش خیلی آناناسی، یعنی کامل آناناسی، زعفران داره. من واقعا فکر میکردم اون زعفرانی که همه ما ایرانی‌ها میشناسیم اون بو رو داره که در واقع اون بو رو اصلا نداره و اینها بیشتر مد نظرشون گل زعفران بوده، نه زعفران دم کرده که ما ایرانی‌ها میشناسیم. و میبینید که بعدش گلی میشه و در آخر کاملا چوبی. بچه‌ها باز هم شیشه اون یه شیشه در واقع ساده هستش، مثل همون مدل زنونش. دربش مثل ساواژ هستش در واقع، این شیپش و شکلش و حالت آهنربایی داره که مثلا خواستن یه ذره لاکچریش بکنن، ولی باز هم روی شیشه این خوب کار نکردن و شما حالت شوره، حالا نمیدونم رنگ چیه، یه حالت موجی این شیشه داره. انتهای اون هم به شما نشون بدم. جعبه اون هم دقیقا مثل اون یکی مشکی، اون سفید بود، یکی مشکی، دوباره همون هولوگرام رو داره. بچ کدش، بارکدش همه رو چک کردم و کاملا اورجینال بودش. این هم همونطوری که اصلا عودیه، این هم خیلی عودیه ولی جوری نیستش که شما تو تابستون ازش نتونین استفاده بکنید. قشنگ بو آناناس میده. کمپوت، انگار در کمپوت آناناس رو باز کردیم. آناناس به اسپری میکنید کامل بوی آناناس رو ازش دریافت میکنید. بعد از اینکه نوت‌های اولیه‌اش از بین رفتن، شیرین میشه، گلی میشه، عودی میشه. بچه شیرینیش اونقدر نیستش که نشه گفت مردونه است، چون کنارش عود داره، صدر داره، قشنگ مردونه شده. شیرینیش اونقدر اذیت کننده نیست. یه عطر دیگه هم هست برای همین برند لاتافه است. من عکسش رو این بالا میذارم چون اسمش رو الان یادم رفته. این تقریبا میشه گفت یونیسکسه، باز چوبیش زیاده ها، چوبیش زیاده ولی خیلی شیرینه، خیلی شیرینه. مثلا من اونو تست کردم، اونو اصلا همسرم نپسندید چون میگفت خیلی شیرینه و شیرینیش یه جوری زنونه است، ولی این رو خیلی پسندید
چون میگفت همچنان حالت با اینکه شیرینی حالت مردونش رو داره و کاملا آناناسیه و به خاطر آناناس و گرمسیری بودنش این رو هم باز یک عطر ساحلی معرفی کردن. من زیاد در مورد عطرهای مردونه تخصص ندارم و یک علت اینم که این رو انتخاب کردم این بودش که میگفتن عطرهای لاتافه یونیسکس و می‌خواستم ببینم آیا واقعا اینطوری هست. دیدم اصلا اینطوری نیستش. نسبت به یک عطر مردونه واقعا عطر خوشبویی هستش، ماندگاری خوبی داره، پخش بوی خوبی داره و به نظر من به عنوان یک عطر روزانه که میخواین دائم اسپریش کنید و خب معمولا آقایون از صبح میرن تا شب، وقتی همسر من اومد خونه هنوز بوی این عطر روی لباسش بود و به نظر من انتخاب خوبی هستش. خیلی ممنون که تا انتهای ویدیو همراه من بودین. اگه تجربه استفاده از این عطر قاعدالفرسان رو دارین کامنت برای من حتما بنویسین. شاد و خوشبو باشین. خداحافظ.